السلام علیکم everyone. امیدوارم جور و صحتمند و سلامت باشین. خوش آمدین در یک ویدیو دیگه از ما و ما موجود هستیم در پیش فروشگاه قالین ابریشم بهزاد، دویمنه برانچ، روڈ کرانی، میدان شهدا یا شهدا چوک. دوستا قد از ما باشین تا آخری را. و این بسیار بهترین فروشگاه قالین است که قالینای ابریشم داره، از مختلف جایا اکسپورت میشه و شما میتونید که تا قدم باشین و شما را نشان میدیم در اون دکان رفته که چه رقم قالینه داره و کدام نوع قالینه در پیش از اینا هست و دیگه غیر از قالینه دیگه چیز اینا سودایی داره. قدم باشین تا آخر را جای نرین. و دوستایی که وایس آف هزاران نیوز سابسکرایب نکرده میتونین که سابسکرایب کنین تا که برنامه از ما در سری وقت بلدشون برسه. خب دوستا، همینطور که گفتم در مابین از این دکان که است قالینای ابریشم است در بسیار بهترین قیمت و بسیار بهترین کوالیتی روی در روی ویدیو شما میگرنین که بسیار بهترین کلرها و رنگا که است در مختلف دیزاین که است در این موجود است. بسیار گلگلی است و مختلف دیزاین های دیگه هم در اینجا موجود است. انشالله قدم باشین تا آخر را تا که شما را مکمل معلومات از این قالینه دیده بتونیم و شما معلومات گرفته بتونین. دوستا اینی دیزاین هایش یکم جلوتر است، بسیار نورمند معلوم میشه دیگه. خودگون شما اینجا میگنین غیر از قالین در این دکان که است امی فوم است که دتای قالین آور میشه یا دتای فرشا آور میشه ما بین مختلف خانه ها خوب مردم آور منه. و این طرف شما میگرنین که در این سایت که است موکید است، موکید ایرانی است اینا. و روی دروی شما را این سایت نشان بدم و اینی موکید ترکی است که بسیار بهترین کلر و بسیار بهترین دیزاین را داره. دوستای اینا امیر ریزه پیسای قالین که شما میگرنین اینا که است اینا را در نام کناره یاد میشه که در بغلای قالین که اگر قالین بعضی خانه اگر کلان بوده، اگر قالین کوتاهی کرد یا از برش کم شد، شما میتونین از اینا استفاده کنین. و روی در روی پالویش بعض موکید است که بسیار بهترین دیزاین داره. و غیر از این که است دوستا شما میگرنین در اینجا کمپل هم است، مختلف دیزاین و مختلف کلر در مختلف سایز است که شما میتونین از این کمبلا هم خریداری کنین در بهترین قیمت ها. در اینجا که است کمبل هم فروشی است، شما بلده مختلف جایا که ضرورت شما میتونین که از اینجا باین قالین خریداری کنین. قالین و همچنان که است کمبل و غیره شما برای خود خریداری کنین. خب دوستا قد از ما روی در روی آقای بهزاد است و همچنان برار آقای بهزاد که در اردو فروشگاه اینا که است فروشگاه را پیش مبره. سلام علیکم آقای بهزاد. سلام علیکم آقای دلنواز. خیرات بخیر اینجا شما جوره؟ شکر شما خوب هستین؟ بخیر. سلامت باشین، جور باشین. آقای حکیمی شما خوبین؟ سلام علیکم. جان شما جوره؟ سلامتین بخیرین؟ جان شما جوره؟ شکر فضل خدا. خب آقای بهزاد درباره از این قالینه برای از ما معلومات بدین که کدام دیزاین قالینه در پیش شما است و از کجا اکسپورت میشه ما بین پاکستان. آقای دلنواز، در قدم اول تشریف آوری شما را در شعبه دوم از فروشگاه قالین ابریشم بهزاد چوک شهدا بالای مین رود کرانی بسیار خوش آمدید میگیم. خیلی خوش آمدید، صفا آوردید. قالینایی که در پیش ما هست قالینای 1200 شانه هست و 700 شانه هست، 1000 شانه هست. بهترین کیفیت و بهترین طرح و بهترین دیزاین ها را داره. و این که شما پرسانتید که مال رو چه قسم اکسپورت یا امپورت میدید، اینا مال کسب کلا صنعت ایران هست. اینا به صورت قانونی وارد پاکستان میشه. ما از طریق تجارای پاکستان خریداری میدیم که در خدمت دوستای عزیز قرار میدیم. همیشه از ما خرید کرده و در آینده هم از ما خرید میکنه. یا ما خوشبختانه در کنار از این فروشگاه قالین ابریشم کارگو داریم. کسایی که آنلاین از ما خریداری میکنن با ما مستقیم از طریق پست مال را در هر سرزمینی که بخواهد، در هر کشوری که بخواهد، چی در آسیا چی در اروپا، امریکا، استرالیا، ما میتونیم که مال را به صورت ضمانت نمیدم دروازه‌شی بیتی برای اسنا. این شد از به حساب خرید آنلاین والا.
و ما خریدی حضوری هم داریم. مشتری های هسته که به صورت حضوری می از هزارتان، از کل کویته، از کل پاکستان می از اینجا از ما خرید داره و ما به حساب هم فروشگاه عمده داریم، هم به حساب فروشگاه پرچون داریم. و کنار از قالین رو فرشی هسته و موکیت و کمپل که اونا با بهترین کیفیت و بهترین طرح‌ها در خدمت دوستا قرار میدیم. خب آقای بهزاد بلدیز مویر بگین که دوستا که از شما خریداری کرده یا دکانی که شما پیش مبرین یا فروشگاری که شما پیش مبرین از چند سال است که شما در این کار هستین؟ بله خوشبختانه ما 6 ساله که قالین فروشی زده اینجا. ما و حکیم برادر مسئول دو فروشگاه هستیم. حکیم برادر ما در چوک شهدای بالا مین رود کرانه و ما خود من در روج ابو طالب هستم نزد پاکستان استشنری در شعبه اول. دیگه دوستایی که از این پیش شما خریداری کرده باشه اگه شکایت خو نداره؟ نه الحمدلله ما کوشش کرده که بهترین کیفیت را بهترین طرح را در خدمت دوستا قرار بده. وقتی که اونا اعتماد منه ما به حساب دکان ما را انتخاب منه که بریم از فروشگاه قالین بهزاد بریم خریداری کنیم، اعتماد از اونا برای از ما کل سرمایه هست، کل اعتبار هست. مگه بزرگترین سرمایه آدم اعتبار آدم هست، اعتماد آدم هست. اونا که ما پس اعتماد کردیم ما به حساب کوشش کنیم که جنس خوب را به دسترس از اونا قرار بده تا اینکه اونا اما منازل خود را، اما خانه های خود را با می قالین ها خلاصه دکوریشن کنه. بسیار خوب. خب آقای بهزاد بلدیز مویر بگین که اگر دوستا بخواه قالین بخره از داخل کشور یا از برو خودگون شما مگو سایر اگو پیج اگو چینل دارین که تروی ازو کس دوستا رابطه کنه قچم؟ بله از طریق پیج تلگرام میتونه که بهزاد سیلک کامپیوتر از اونجا مراجعه کنه. نمبر ما اونجا زده هست و دوستا میتونید که از طریق تلگرام هم برای از ما سفارش خود بدید و از طریق پیج فیسبوک به نام فروشگاه قالین ابریشم بهزاد یا سیلک کامپیوتر که دیگه پیش ما تمام دیزاین ها و طرح‌های کس دمی دو پیج هست، آدرس و مشخصات و نمبر و همش دمی زده هست. دوستان میتونه که هم از داخل و هم از خارج برای از ما سفارش کنیم و ما بهترین کیفیت و بهترین خدمات در خدمت دوستان قرار میدیم. جور باشین، تشکر بسیار زیاد. سلامت باشید.